واسه 6 الی 7 نفر کوبیده 4 تا پیاز بزرگ باید رنده بشه، اشکای زیادی باید ریخته بشه. بعد قرار آب بهش گرفته بشه که از صافی استفاده کردم، فشار میارم و تفاله‌شو میریزم تو کاسه. بعد نیم ساعت 1 ساعت باید بمونه تو یخچال. میتونید همینجا یه قاشق غذاخوری جوش شیرین بهش بزنید و هم بزنید، بعد بذارید یخچال که دیگه بعداً جوش شیرین نزنید. میتونید هم کلا نزنید البته. 1 کیلو گوشت تهیه کردم که به قصابه بگید واسه کوبیده میخوام، خودش نسبت درست بهتون میده، ولی اصولا باید 60% قلوه‌گاه گوسفندی باشه و 40% راسته گوساله. تنها ادویه‌ای که لازم داریم یه قاشق چای خوری فلفل سیاه و یه قاشق غذاخوری نمکه. مهمترین نکته کوبیده یکیش ورز دادنشه. شما باید خیلی ورز بدین. اگه چرخ گوشت داشتید حتی پیاز با گوشت با هم چرخ کنید که کاملا درگیر هم بشن و به هم وابسته. جوش شیرین برای پوک شدن و پف کردن کباب، اگه دوست نداشتید میتونید نزنید، ولی حتما ورز دادن حداقل 20 تا 30 دقیقه انجام بدید. من ترازو ندارم، حداقل با 120 گرم و حتی اکثر 180 گرم گوشت بر روی سیخ استفاده کنید. اندازه پرتقال کوچیک برمی‌دارم من. مهمترین نکته همینه که از آب کمک بگیرید که اول این گوشت بیضی حالت رو یه دست کنید، ترک نداشته باشه، شده حتی 2-3 بارم دستتون رو خیس کنید که یه دست باشه گوشت. بعد سیخ باید تمیز باشه، گرم نباشه، یخ نباشه، چرب و خیس هم نباشه. اندازه 2 بند انگشت از جایی که نوک تیز میشه پایینتر باید گوشت رو پخش کنید. برای راحتی بهتره از بالا گوشت رو فرو کنید و حتما چند بار دستتون رو خیس کنید. گوشت نباید به دستتون بچسبه که از سیخ بلند شه. وقتی خواستید گوشت رو پخش کنید بالاشو حتما با کمک انگشت یکم له کنید و پهن کنید رو سیخ که اولش بچسبه و مطمئن بشید که جدا نمیشه. سیخ رو با زاویه نگه دارید طوری که ته سیخ به سمت شماست، اون یکم پایینتر باشه. با حالت باز و بسته کردن مشتتون اینو یواش یواش فشار بدید، نمه پایینتر بیاد، نکشید، فقط فشار بدید که خودش پهن بشه. همه جاش که به یه اندازه و یه قطر پهن بشه از آب کمک گرفتن رو اصلا فراموش نکنید. وقتی که خوب پخش شد از بغلاش هم خیلی بیرون نزده بود که سنگینی کنه از بغلاش بریزه. آخرش هم مثل اولش باید یه نمه له کنید، پهن کنید که اونجا هم به چسب سر تهش نریختن گوشت رو تضمین کنه. واسه فرم دادنش هم سخت نگیرید. انگشتاتون رو حالت قیچی، این سنگ کاغذ قیچی است، با فاصله به یه اندازه یه نمه فشار میدین از دو طرف سیخ که این گوشتتون هم اون حالت کوبیده های بیرون رو به خودش بگیره. اصلی ترین نکاتش که واسه نریختن گوشته، چون مشکل همه همینه، آماده بودن سیخه که گفتم شرایطشو، استفاده از آب و بستن سر و ته گوشته که اینا رو رعایت کنید احتمال ریختنش خیلی کمه. حدود 1 ربع، حالا بستگی داره باز مقدار زغالتون و حرارتتون و اینا، 1 ربع بینا هم روی زغال طول میکشه که پخته بشه و حواستون باشه که نسوزونید و اینکه داخلش هم خام نباشه. بعد میتونید حالا اینجا یکم رومال کرم بزنید بهش اگه دوست داشتید، بعد با کته و سماق و گوجه کبابی و اینا بزنید بر بدن و صفا کنید.